مولر یکی از فامیلیایی که توی آلمان خیلی زیاده. همین باعث شده که بین فوتبالیستام مولرای زیادی رو بشناسیم. از گرد مولر گرفته تا توماس مولری که الان هنوزم داره بازی میکنه. اما امروز میخوام راجع به مولری صحبت کنیم که تا به حال به اون پرداخته نشده و توی یورو 96 موفق شده یه اتفاق تاریخی رو رقم بزنه. به غیر از 22 بازیکن داخل زمین و 3 تا داور، همیشه چند هزار تماشاگر دیگه هم داخل اون استادیومی که بازیکن واردش میشه حضور دارن و نادیده گرفتنشون غیر ممکنه. رابطه بین تماشاگر و بازیکن‌ها عملاً همون محوریه که کل فوتبال و حواشیش دور اون میچرخه و از جذاب‌ترین دوگانه‌های موجود توی این ورزشه. بازیکن‌ها تقریباً تو هر بازی با شعارهایی از طرف تماشاگرها مواجه میشن. این شعارها میتونن تشویق از هوادارهای خودی باشن و میتونن توهین‌هایی باشن از طرف تماشاگرای حریف. لگد اریک کانتونا به اون تماشاگر بیچاره از یاد هیچ کس نمیره. خوشحالیایی که بازیکن‌ها تو آغوش هوادارا انجام میدن هم همینطور. از طرف دیگه انتقامی که هوادار و بازیکن از هم میگیرن تعدادی از جذاب‌ترین قاب‌های فوتبال رو رقم زدن. قبل از هر چیز یادتون نره که کانال طرفداری رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما باخبر شید. اما امروز می‌خوام راجع به کدوم مولر صحبت کنیم که کمتر بهش پرداخته شده. حسین، بحث مولر چیه امروز؟ بله، برای این موضوع باید بریم به سال 1996 جایی که انگلیس میزبان رقابت‌های یورو بود. انگلیس و آلمان تو نیمه نهایی میخورن به هم دیگه. هر دو تاشون تو گروهاشون اول میشن. اسپانیا و کرواسی رو به ترتیب حذف میکنن. نیمه نهایی میشه این بازی خیلی جذاب توی ومبلی که انگلیسی‌ها اومده بودن دیگه برن فینال رو تو خونه جامو به دست بیارن، جامی که تا حالا نبردن. خیلی زود دقیقه 3 با گل شیرر جلو میافتن، اما تو همون نیمه اول دقیقه 16 گل مساوی رو میخورن. بازی خیلی بازی جذابیه، یعنی پر از صحنه‌های خطرناک رو دروازه‌ها و بعد اصلا بازیکن‌های نوستالژی. دو تا تیم پرستاره ورزشگاه ومبلی، خیلی همه چی آماده است که یه بازی قشنگ رو ببینیم. اما دیگه بازی گلی نداره تا 120 دقیقه و ضربات پنالتی. یه عقبه داره این بازی. دشمنی آلمان و انگلیس تو فوتبال برمیگرده به سال 66 تو همین ورزشگاه، جایی که گل مشکوک انگلیسی‌ها رو داور فینال جام جهانی. آره، فینال جام جهانی قبول کرد و اون جام جهانی رو انگلیس برد. دیگه از اونجا فوتبال آلمان و انگلیس با هم دیگه دشمنی دارن. بحث جنگ‌های جهانی و اینا چی؟ اونا دخیل نبود. اونا یعنی ورزشی اتفاقی رو در رو پیششون براشون اتفاق افتاده باشه این بازی بوده دیگه. گذشت رسید به جام جهانی 90. جام جهانی 90 هم بازم توی نیمه نهایی انگلیس و آلمان خوردن به هم. همین نسل واقعا طلایی انگلیس، گاسکوین و شیرر و پول اینس و بازیکن‌های بزرگ، اونجا هم تو نیمه نهایی با آلمان 1-1 کردن، تو ضربات پنالتی باختن، بازم دستشون از جام کوتاه موند. اما دیگه اینجا واقعا اینو گاسکوین نزد دروازه. اینجا دیگه واقعا امید داشتن که تو خونه بتونن قهرمان یورو بشن، اما بازم نیمه نهایی خوردن با آلمانیای سخت کوش و اصلا اون آلمانی که معروف بود دیگه، فوتبال ماشینی اینا به این آلمان میگفت. کار تو 120 دقیقه مساوی میشه، پنالتی‌هاشون رو میزنن. 5 تا پنالتی اول انگلیس گل میشه، 5 تا پنالتی اول آلمان هم گل میشه. مربی فعلیشون آقای ساوتگیت اینجوری پنالتی خراب میکنه. حالا اگه آلمان پنالتیشو گل کنه دیگه صعود میکنه به فینال. اندی مولر پشت توپ قرار میگیره. این شاید یکی از عجیب ترین خوشحالی‌های یورو باشه. توپو اینجوری محکم میکوبه به تو، به طاق دروازه. این صحنه رو ببینی چه غروری داره توی انگلیس، توی ومبلی جلوی هواداری انگلیس این شکلی خوشحالی کنی و واقعا یعنی یه جوری آتیششون زد. اینجوری بگم یه کره خیلی سنگینی داشت. حالا عکساشو که آدم میبینه یه جوری هیتلر تور، اصلا یه شکلی که مثلا ما اینجا رو فتح کردیم حالا بریم فینال. من آلمانی نیستم، یعنی طرفدار فوتبال آلمان نیستم، اما این صحنه رو میبینم خودم کیف میکنم. میگم کاش که مثلا همون لحظه است. آره همون صحنه است. با چه عکسی هم گرفتن این عکاسا خیلی. حالا اینکه اندرس مولر تو یوونتوس هم بازی کرده فکر کنم کم بود. بعدش هم که با دورتموند یوونتوس رو بردن. ولی دوران اوج فوتبالش توی دورتموند بود. بله. یه فصل فکر کنم یا شاید هم 2 فصل توی یوونتوس بود. اما این صحنه شده یکی از ماندگارترین صحنه‌های تاریخ یورو. روزنامه‌های آلمانی فرداش تیتر زدن که مغرور مثل یک خروس. حالا نمیدونم چه ربطی داشت، ولی
این من به تیتر خاطر مدل راه رفتن خروس که میگم با غرور رسی نشه میده آره. جلو احتمالاً بخاطر همون آره شد. ولی با این عکس این تیتر رو کار کردن و صعودشون به فینال جشن گرفتن دیگه. فکر کن جلوی رقیب سنتی تو خاک اونا برنده بشی. اینجوری فینال هم که جلوی چک 2-1 بردن کردن و قهرمان قهرمان شدن. شدن. این اتفاق امروز. مرسی حسین، مرسی که شما هم با ما همراه بودیم. به بررسی خوشحالی خاص مولر در ورزشگاه ومبلی در جام ملت‌های اروپای سال 96 پرداختیم. به پایان یکی دیگه برنامه رسیدیم. بازم میگم یادتون نره که کانال طرفداری پلاس رو تو یوتیوب سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا بقیه ویدیوها رو هم ببینید. تا دیداری دوباره، خدا نگهدار.